با سلام خدمت دوستان گرامی. دکتر ناهید هستم، جراح. تو این ویدیو میخوام یکی از جالبترین و اثرگذارترین تجربه های نزدیک به مرگ رو براتون تعریف بکنم. تجربه‌ای که نه از زبان یک فرد عادی بلکه از زبان یک جراح مغز و اعصاب بیان شده. پزشکی که خودش سالها در اتاق عمل و بخش مراقبت‌های ویژه ICU با مغز انسان سر و کار داشته و بارها مرگ مغزی بیماران رو از نزدیک دیده. من خودم به عنوان یک جراح سالها در بیمارستان و اورژانس کار کردم. با صدها مریضی که دچار کما یا مرگ مغزی شده بودن روبرو شدم و برای ما پزشکا زمانی که مغز از کار میفته و هیچ فعالیتی نشون نمیده تقریبا پایان خط محسوب میشه. ما دقیقاً میدونیم چه زمانی دیگه کار از دستمون بر نمیاد. برای همینه که وقتی یه جراح مغز خودش وارد کما میشه و بعد از روزها برمیگرده و از دنیایی حرف میزنه که هیچ اسکن و هیچ نوار مغزی ثبتش نکرده، داستانش ارزش شنیدن پیدا میکنه. دکتر الکساندر، جراح برجسته مغز و اعصاب، سالها در معتبرترین بیمارستان‌های آمریکا فعالیت کرده و در دانشگاه هاروارد تدریس میکرد و تخصصش بررسی عملکرد مغز، جراحی تومورهای مغزی و درمان بیماری‌های پیچیده عصبی بود. سالها با افرادی که وضعیت کما، ترومای مغزی و آسیب‌های غیرقابل برگشت به مغز رو تجربه می‌کردند سر و کار داشت و نگاهش کاملا علمی و مبتنی بر داده‌های پزشکی بود. خودش بارها به خانواده‌های مریضا گفته بود که وقتی مغز دیگه هیچ فعالیتی نشون نمیده، آگاهی پایان یافته. اما همه چیز وقتی تغییر کرد که خودش دچار عفونت شدید مغزی شد، به کمای عمیق رفت و پزشکان تقریبا امیدی به برگشتش نداشتند. مغزش به طور کامل از کار افتاده بود. اسکن‌های پزشکی نشون میداد که بخش‌های حیاتی مغزش از کار افتادند و هیچ نشونه‌ای از آگاهی درش وجود نداره. اما 7 روز بعد، درست زمانی که همه آماده خداحافظی بودن، به طرز معجزه‌آسایی به هوش اومد و چیزی که تعریف کرد نه تنها زندگی خودش بلکه دیدگاه بسیاری از پزشکان، دانشمندان و مردم عادی رو به آگاهی و زندگی بعد از مرگ زیر و رو کرد. اما در اینجا قبل از اینکه داستان دکتر الکساندر رو براتون تعریف کنم، بهتره که چند تا اصطلاح پزشکی رو با هم دیگه مرور کنیم، چون این اصطلاحات در طول ویدیو ممکنه شنیده بشه که بهتره یه آگاهی ابتدایی ازش داشته باشید. یکی کماست. کما حالتی که درش فرد بیمار به هیچ وجه واکنشی به محیط اطرافش نداره، چشماش بسته است، شخص قادر به صحبت یا حرکت نیست، اما ممکنه فعالیت‌های پایه‌ای مغزش مثل تنفس و یا تنظیم ضربان قلب وجود داشته باشه و ادامه داشته باشه. در این حالت مغز آسیب دیده اما هنوز به طور کامل از کار نیفتاده. دیگه مرگ مغزیه که معمولاً کاملاً و غیر قابل برگشت مغز به طور کامل از کار افتاده، هیچ فعالیت الکتریکی قابل ثبت وجود نداره، تنفس فقط با دستگاه ادامه داره و این وضعیت از نظر پزشکی معادل مرگه. تو بیشتر کشورها هم مرگ مغزی معیار قانونی مرگ به حساب میاد. وضعیت بعدی هم زندگی نباتی هستش که در این وضعیت بیمار ممکنه چشاش باز بشه، حتی حرکات غیر ارادی داشته باشه، اما هیچ نشونه‌ای از آگاهی یا ارتباط با محیط نداره. این حالت گاهی بعد از کما رخ میده. مغز هنوز عملکرد پایه‌ای داره ولی بخش‌های مربوط به آگاهی دچار آسیب شدید شدن. و اما تجربه دکتر الکساندر. فصل اول. وقتی مغز خاموش است اما آگاهی بیدار میماند. ما تو پزشکی میدونیم که وقتی مغز از کار میفته دیگه نباید فرد چیزی رو تجربه بکنه، اما بعضی تجربه ها هستن که این قاعده رو زیر سوال میبرن، مثل تجربه دکتر الکساندر که در سال 2008 به نوع نادری از مننژیت باکتریایی ناشی از ایکولای مبتلا شد و به دنبالش به کمای عمیق رفت. در این نوع عفونت مغز عملاً درگیر التهاب گسترده میشه و فعالیت نواحی حیاتی مغزش، خصوصاً نواحی نئوکورتکس، به شدت مختل میشه. طبق اسکن‌های مغزی فعالیت مغز
فعالیت مغز دکتر در حدی پایین بود که تیم پزشکی معتقد بودند که حتی اگرم که زنده بمونه دچار آسیب شدید عصبی میشه. اما همون موقع که خانواده‌اش منتظر خداحافظی بودند، او در دنیای درونی خودش کاملا بیدار بود. او تجربه حضور در فضای تاریک، بی زمان، بی شکل و بی هویت رو توصیف میکنه. نه خاطری از خودش داشت، نه اسمش، نه شغلش، نه حس بدنش. فقط آگاهی خام در دل تاریکی. خودش میگه انگار در حال بودم بدون اینکه بدونم کیم. این مرحله برای علم بسیار مهمه، چون طبق دانش اعصاب در غیاب فعالیت قشر مغز یا همون نئوکورتکس نباید چنین سطحی از تجربه وجود داشته باشه. اما او در همین وضعیت آماده ورود به مرحله بعدی شد و چیزی دید که باورش برای خودش هم سخت بود. فصل دوم. نور، صدا و حضور یک راهنما. اما از دل همون تاریکی یه نور ظاهر شد. نوری که فقط دیده نمیشد بلکه حس میشد و کم کم همه چیز تغییر کرد. او ناگهان خودش را در دنیای متفاوت یافت، پر از نور، رنگ و صدای شبیه موسیقی. فقط نه تنها زیبا بلکه پر از معنا و احساس بود. حس می‌کرد بخشی از یک کل بزرگه، بدون مرز، بدون ترس و با عشق خالص. در این دنیا زنی با چهره آرام و مهربان ظاهر شد و همراهش شد. زنی که هیچ حرفی نمیزد، اما پیامهایش مستقیم به قلب او منتقل می شدند. تو برای همیشه عزیز هستی. هیچ اشتباهی در کار نیست. نترس. در پزشکی ما به سختی میتونیم تفاوت بین خواب، توهم یا خاطره ساختگی رو با تجربه آگاهانه و منسجم تعریف کنیم. اما تجربه دکتر الکساندر کاملا ساختارمند و طولانی بود. در شرایطی که مغزش از نظر بالینی در حالتی غیر قابل فعالیت بود. اینجاست که سوال اصلی شکل میگیره. آیا ممکنه آگاهی از مغز جدا باشه؟ آیا مغز فقط درگاهیه به چیز دیگه؟ فصل سوم. زنی که هرگز ندیده بودمش اما در اون دنیا میشناختمش. تا اینجا همه چیز عجیب بود، اما چیزی که در ادامه اتفاق افتاد بیشتر از هر چیز دیگه‌ای میتونه جالب باشه. اون زن که در دنیای نور همراهش شده بود براش عجیب بود. احساس آشنایی عجیبی بهش دست داد، اما نمیدونست چرا. اسمشون نمیدونست. هیچ تصویری ازش نداشت، اما حس میکرد که میشناسدش. بعد از بیداری، وقتی هنوز در حال بازیابی کامل حافظش بود، خانواده‌اش تصویری به اون نشون دادن. بله، تصویر خواهر ناتنیش که قبل از آشنایی با خانواده از دنیا رفته بود. همون چهره، همون نگاه، همون آرامش. و اینجاست که سوال سنگینی به ذهن میرسه. چطور مغزی که خاموشه میتونه چهره کسی رو ببینه که نه قبلا دیده، نه حتی دربارش شنیده؟ این تجربه برای دکتر الکساندر نقطه اوج بود، جایی که فهمید نمیتونه این رو صرفاً توجیه عصبی یا روانی بکنه. چون نمیشه گفت مغز تصویر دیده نشده ای رو ساخته. نمیشه گفت حافظه قدیمی بوده، چون هیچ حافظه در کار نبوده. او بعدها گفت اگر این فقط یک خیال بود، پس چرا اطلاعات جدید به من داد؟ اطلاعاتی که بعدها تایید شدن. این قسمت برای خودش به عنوان یه جراح مغز و اعصاب نقطه شکست بزرگی بود، جایی که دیگه نمیتونست با تکیه بر علم صرف همه چیز رو توضیح بده. از اون به بعد به جای انکار شروع کرد به سوال پرسیدن و همین نقطه آغاز راهی جدید در زندگی شد، راهی بین علم و معنا. مرحله بعد بیداری از کما و حیرت پزشکان. وقتی چشمهایم را باز کردم 7 روز از زمانی که به کما رفته بودم گذشته بود. از نظر پزشکی من به خاطر عفونت شدیدی که مغزم را درگیر کرده بود
هیچ شانسی برای بیدار شدن نداشتم. MRI ها و CT اسکن های مغز نشون میدادند که قشر مغز من، یعنی قسمتی که مسئول فکر، احساس، حافظه و آگاهی ماست، تقریبا از کار افتاده بود. پزشکانی که پروندم رو بررسی میکردن متفق القول بودند که حتی اگر به هوش بیام به احتمال زیاد دچار آسیب جدی مغزی میشم. ناتوان در حرف زدن، راه رفتن یا حتی درک کردن ساده ترین مفاهیم. اما برخلاف تمام پیشبینی ها نه تنها به هوش آمدم، بلکه به سرعت شروع به حرف زدن و بازیابی کامل حافظم کردم. برای خودم هم باور کردنی نبود. از لحاظ بالینی اون چیزی که تجربه کردم نباید ممکن می بود. من نمیتونستم فقط به عنوان یک پزشک از کنارش بگذرم. در هفته ها و ماه های بعد ذهنم درگیر یک پرسش اساسی بود. چگونه ممکن است چنین تجربه واضح، عمیق و پرجزئیاتی در مغزی که از کار افتاده رخ بدهد؟ به عنوان یک جراح مغز و اعصاب می‌دانستم که توهم‌ها، رویاها و حتی خیال پردازی‌ها نیاز به عملکرد حداقلی مغز دارند و قشر مغز من در اون مدت عملاً خاموش بود. این نه خواب بود، نه رویا، نه هذیان دارویی. من تجربه‌ای فراتر از زندگی داشتم در حالی که مغزم خاموش بود. تصمیم گرفتم تمام دانشم، ارتباطاتم و منابع علمی موجود رو به کار بگیرم. مقالات پزشکی، داده‌های نورولوژیک و تجربه‌های دیگران رو بررسی کردم. وارد دنیای تحقیقات مربوط به تجربه‌های نزدیک به مرگ شدم. با بیماران زیادی مصاحبه کردم که داستان‌های مشابه داشتند. من فهمیدم که تنها نیستم. از اون زمان زندگیم جهت دیگری پیدا کرد. هدفم شد ترکیب علم و آگاهی برای درک عمیق‌تر واقعیتی که فراتر از مغز فیزیکی ما وجود دارد. چیزی که تجربه کرده بودم آغاز یک سفر بود. سفری برای کشف اینکه آیا آگاهی ما مستقل از مغز هم میتواند وجود داشته باشد؟ بعد از اون تجربه دیگه نمیتونستم به زندگی قبل برگردم. چیزی درون من تغییر کرده بود. تصمیم گرفتم زندگیمو وقف تحقیق روی آگاهی، روح و ارتباط انسان با دنیای بعد از مرگ کنم. سالها تحقیق کردم. با بیمارانی که تجربه نزدیک به مرگ داشتند صحبت کردم. به تجربیات هزاران نفر گوش دادم، از روانشناسی گرفته تا علم اعصاب، تا ببینم چه چیزی میتونه این تجربه ها رو توضیح بده. اما یکی از قسمت‌های عجیب و در عین حال دلگرم کننده تحقیقاتم موضوع ارتباط روحی با عزیزان فوت شده بود. افراد زیادی با من تماس گرفتند. کسانی که بعد از مرگ عزیزشون احساس می‌کردند هنوز اونها رو در کنارشون دارن. نشونه‌هایی می‌دیدن که از نظر علمی نمیشه ساده ازش گذشت. من شروع به طبقه بندی این نشونه‌ها کردم. علائم رایج ارتباط روحی با عزیزان درگذشته. از دل این تحقیقات به این علائم مشخص رسیدم که بارها و بارها گزارش شده بودند. 1. دیدن پروانه، پرنده یا حیوانی خاص درست در لحظه‌ای که فرد شدیداً به عزیز از دست رفتش فکر میکنه. مثلا مادری که سر مزار پسرش گریه میکرده و ناگهان پروانه‌ای نشسته روی دستشو تکون نخورده. 2. شنیدن ناگهانی یک موسیقی خاص که معنای ویژه‌ای برای اون رابطه داشته. 3. استشمام بوی آشنا مثل عطر، سیگار یا حتی غذای محبوب اون فرد بدون اینکه منبع مشخصی در محیط وجود داشته باشه. 4. خواب‌هایی بسیار واضح و واقعی که در اون عزیز فوت شده حضور داره و پیام میرسونه یا فقط با آرامش نگاه میکنه. 5. احساس لمس شدن و در حالی که هیچ کس در اطراف نیست. 6. حس حضور در فضا،
انگار کسی در اتاقه بدون اینکه دیده بشه، اما حسش قوی و آرامش بخشه. 7. وسایل الکترونیکی که خود به خود روشن و خاموش میشن، مخصوصا چراغ‌ها یا رادیو. 8. حیوانات خانگی که رفتاری عجیب نشون میدن، مثل خیره شدن به نقطه خاص، پارس کردن یا میو کردن مکرر در لحظه‌ای که فرد دلتنگه. 9. اتفاقات همزمان، مثل دیدن اسم عزیز از دست رفته روی پلاک ماشین یا زنگ تلفن از کسی با اسم مشابه، دقیقاً وقتی به اون فرد فکر میکنی. 10. تغییر دمای ناگهانی اتاق، سرمای شدید یا گرمای خاص برای چند ثانیه بدون دلیل فنی. به نظر من اینها پیام‌هایی هستن از دنیایی که هنوز به طور کامل نمیشناسیمش، از طرف کسایی که ما رو ترک کردن اما هنوز به نوعی کنارمون هستن. من خودم باور دارم که آگاهی ما فقط محصول مغز نیست و عشق پیوندیه که حتی مرگ هم نمیتونه قطعش کنه. و در اینجا ازتون میخوام که اگر شما خواب یا نشونه دیدین که اسم میکنین از طرف کسی بوده که دوستش داشتین و حالا دیگه در این دنیا نیست، با ما توی قسمت کامنت ها به اشتراک بگذارین و باور کنین شاید حتی یه جمله شما آرامش بزرگی برای دل کسی باشه که هنوز درگیر دلتنگیه. و باور کنین که مرگ پایان بدنه اما پایان بودن نیست. و در پایان ازتون تشکر میکنم که منو تا انتهای ویدیو همراهی کردین. لطفاً اگر که ویدیو رو مفید دونستید لایک کنید، با دوستاتون به اشتراک بذارید، عضو کانال بشید. به امید سلامتی شما و به امید همراهی شما در این کانال.